برای تماشای برنامه‌های زیبا و متنوع چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید و همچنان برای تماشای برنامه‌های جدید علامه زنگک را نیز فشار دهید. بیننده های عزیز برنامه یک قدم، سلام بر شما. خوشوقت هستم از اینکه بعد از یک مدت طولانی باز هم در برنامه یک قدم خدمت قرار دارم. خوشبختانه که ای بار یک قدم ما به طرف شهر زیبای ویانا کشور اتریش است و بسیار یک فرهنگی عزیز را با خود داریم که خواستم صحبت های بسیار خودمانه باشن داشته باشم. وقتی که تصویرش را شما نگاه میکنین، همه شما باش آشنا هستین، چون کار این رسانه تنها محدوده بر اتریش نبوده، تنها محدوده به اروپا نبوده، که حتی در داخل کشور و در کشورهای بیرونی همه از کارکردهای رسانه‌ای این آقای محترم آگاه هستند و در مجموع از تیم کاریشان. خواستم که شما را در برنامه یک قدم با آقای غوث‌الدین میر داشته باشم. البته باید بگویم که نظر بر روال برنامه یک قدم صحبت های ما کاملا خودمانی خود بود. آقای میر سلام بر شما، خوشوقت هستم که شما را در برنامه یک قدم با خود دارم. سلام فریبا جان، همکار بسیار نازنینم، دوست بسیار خوب من، خوش آمدین به اتریش، خوش آمدین. امیدوار هستم که یک دو روزی که شما در اتریش بودین خوش گذشته باشه و برنامه که شما در پیشوری دارین بخیر کدی ما شریک هستین، او روزا هم براتون خوش بگذره. زنده و سلامت باشین. قسمی که آقای میر اشاره کردن که برنامه پیشرو داریم و این برنامه 20مین سالگرد فصلنامه بانو هست که ایرا به شکل یک جشنواره بسیار زیبا در نظر گرفتن، که حتما در لابلای برنامه شما گوشه های از این محفل باشکور هم خواد دیدین. میایم سر از این که از آقای میر بپرسم، در شروع بسیار سوال تکنیکی و یک چیز دیگه هم یادتان باشه که ما همکار هم هستیم در فصل نامه بانو از مدت های طولانی، همیشه با هم در روابط کاری بودیم و یک دیگر یک مقدار آشنا هستیم. ما دوست دارم و شما هم حتما دوست دارین که بیشتر با جزئیات کاری آقای میر و زندگی شخصیشان آگاه شوین و در برنامه یک قدم شما این را حتما میبینین و میشنوین. آقای میر سوالی است که شما تا جایی که من از شما شناس دارم، شما قبلنها یک مرد نظامی بودین در افغانستان و وقتی که به دیار غربت آمدین شما کارهای فرهنگی را کاملا به دور از مسلکتان شروع کردین و مخصوصا ای که شما یک رسانه برای بانوان جور کردین، این مفکوره از کجا به شما آمد؟ تشکر فریبا جان نازنین، یک بازم جا داره که یک سلام گرم خدمت بیننده برنامه یک قدم تقدیم کنم. بسیار یک سوال اساسی و بجا، به خاطر از اینکه من که دیروز در وطنم بودم پرچم دفاع از سرحدات کشور را بالا گرفته بودم، به دست گرفته بودم، با اوج در دفاع وطن بودم. وقتی که مهاجر شدم، خب طبیعی که انسان رنج میبره، کشور خود اعلام میکنه، ولی اینجا فرهنگم در خطر بود، مردمم در خطر بود. اینجا بازم کاری کردم که به اصطلاح دفاع وطن به اصطلاح در داخل افغانستان و دفاع از فرهنگ وطن در بیرون افغانستان، این دوش با هم به اصطلاح وصل ساختم. اینجا هم خواستم که از فرهنگ وطن خود دفاع کنم، از مردم خود دفاع کنم، از مهاجرین کشور خود دفاع کنم، از خصوصا در دههای اخیر که شما شاهد هستین فرهنگ اصیل کشور ما تحت عملات بسیار خشمانه دشمنان افغانستان، همسایه نامرد افغانستان قرار گرفته و ما خواستم به خصوص که در این راسته خدمت خاص را انجام بدم و بخش بانوان که بسیار ارزنده بود. شما شرایط سخت طالبانی را تیر کردین، شما شرایط سخت جنگای داخلی افغانستان را تیر کردین، عملات بیشتر بالای زن بود و زن ستیزی در افغانستان آوج گرفته بود و ما خواستم در این رابطه یک کاری را اساسی در انجام بدم. بسیار موفق هم بودین که ما شاهد هستیم و کسایی که با شما همکار هستند و شما را از رسانه تان و از کارکردهای فرهنگی تان در انجمنی که در داخل کشور اتریش و در شهر ویانا است میشناسن، میفهمن که شما واقعا یک مرد کارکن فرهنگی ملایم هستین و من یک چیزی که سوال میکنم اویی است که
یک مرد نظامی، خب ما میفهمیم که مسلک نظامی یک مسلک تقریبا خشن و تند است، بله، و شما میایین به یک روحیه که فرهنگی میشه و روحیه فرهنگی کاملا یک روحیه ملایم و یک روحیه که نازک خیالی های از فرهنگی ها را شما باید تحمل بکنین، باید بکشین و باشن بسازین. شما چطور خود حیار کردین با این کار؟ خوشبختانه که در نظامم امو چیز ایجاب میکنه که دیسپلین و نظم است و در کار فرهنگی هم چنان همین دیسپلین و نظم خودش به اصطلاح یک پل وصل بین هر دوی عزیزه. و مسلک من در نظام لوجستیک بوده، یعنی تقریبا نزدیکی با کارهای فرهنگی داشتیم، اون وقت هم داشتیم، حال هم داریم، حال خب بیخی در آغشته هستیم. شما باور کنید که در محلی که من کار میکنم پیداگوگی به اصطلاح من حساب آلمانی میگمش چون زبان ما به حساب آلمانی زیاد عادت کردم، تربیت اطفال هستم. در اینجا بعض وقت که بیوگرافی من هم میخوانن یک آدم نظامی در بخش تربیت اطفال، اینو هم میگن که به اصطلاح تند و اینجا بسیار ملایم باشی. شرایط و جبر زمان آدم میرسانه و آدم اگر خواستن توانستن هستم و من تصمیم گرفتم که اوی که دیروزی که به اصطلاح در به اون شکلش گفتم دفاع کردم و حالا باید به این شکلش پیش برم داخل وطن و چه قسم برم. و تصمیم گرفتم که از کارهای فرنگی، چون سیاست همیشه مردم ازم باشان ساختم، سیاست هیچ پشت پالو نداشته، بله. و سیاسین کشور یک وقتی دیدم که آنقدر اینا دروغ گفتن، جفا کردن بقیه مردم که به اصطلاح نه چپش به چپ مان، نه راستش به راست مان، نه تکنوکراتش به تکنوکرات مان، همهش در سازش و ساز و برگشان برای منافع شخصی خودشان بوده. بنان دیدم که در سیاست کاری نیست و اینا مردم از ما دور میشن. رای خدمت، رای وصل با مردم فرهنگ هستم، بله. در کار فرهنگی تو سرحد نداریم، با معنی ازی که تو نمیتونی که به اصطلاح در مقابل اقوام مختلف کشورت تو جبهه بگیری، بله. بخاطر که کار تو برای مردم کشورت هست، درست. برای یک پشتون هست، برای یک تاجک هست، برای یک ازبک هست، برای یک هزاره هست، برای یک بلوچی پشهی، واه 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 واه. این همیجه کشوری که من در اوتی زندگی میکنم، ویانا هم یک مرکز است که به اصطلاح اینترنشنال بگوییمش، همه مردم در آغوش خود دارم، بله. چرا انسان کار نکنه؟ چرا انسان کار نکنه که همه مردم با آدم باشه؟ باید با کل مردم باید خدمت کنه. و کار فرنگی برای ما این نشان داد که من میتونم که به اصطلاح یک پل خوب یا یک کسی باشم که اگر کدام روزی که به اصطلاح وطن سر ما صدا کنه، از همین طریق بتونیم خدمت کنیم به داخل وطن، بله. برای حفظ فرهنگ وطن. و ای که به اصطلاح چطور جور آمدیم، خدا میفهمه که چطور جور آمدیم، ولی تصمیم گرفتم، بازم هم تصمیم بود که گفتم که باید این کار کنم. و من یک آدم هستم که یک کار نمیکنم، بسیار آدم تنبل هستم. باز اگر یک کار ذوق و شوق ما آمد، او را تا آخر به پایان میرسانم. بیاین از این بپرسم از شما که در پهلوی همقدر مشغولیت هایی که شما بر خود ایجاد کردین، که خب گفتین که کار پیداگوژی هم میکنین با اطفال از سر کارتان و کار فرهنگی هم میکنین که کارهای فرهنگی فوق‌العاده زمانگیر است، وقتگیر است، نه تنهایی که شما مجله بانو را دارین، مسئولیت یک انجمن دارین که انجمنتان فوق‌العاده فعال هم است در سطح اروپا تا جایی که دیده میشه. یعنی این فعالیت هایی که شما همواره دارین و چیزایی که من آگاهی دارم از شما، بعضی کارهای نهاد خیریه هم شما دارین که در افغانستان برای اطفال کار میکنه در مکاتبی که اونا نیاز به کمک اینا داره. تمام اینا را اگر یک جا بسازیم، کدام فرصت شما بر خانواده دارید؟ بالا بسیار سوال گاهی خودم از خود میکنم. به خانواده هم همیشه میگه که پدر ما چیز نگوین، بخاطر که پدرم زیادتر وقتش مصروف از کارهای رفیقایش و وطندارایش و انجمنش و افغانستان میگن. یکان گاهی شوخی هم میکنم بچه ها میگن که اینی کار کنیم، اگه من بانی میشه میگه پدر تو وقت کتر کلش برای انجمن و افغان ها پیتر میکنی، ازره برای ما هم وقت داشته باش. من واقعا شرمنده در خانه و خانواده کم میرسم، ولیکن چیزایی که شما گفتین اونا همش یک چیزیست که انسان جبر زمان آدم مجبور میسازه، بله. ببینید که چندین کنفرانس ها شما که ما بودین و خصوصا این کنفرانس اخیری که ما نقش ما در دنمای افغانستان بود، شما دیدین که سیاسون چپ راست و حضور داشتن، بله. ما در موجه صدا کردم که بیاین فرهنگ یتیم پروری را رشد بدیم، بیاین صادقانه برای وطن خدمت کنیم، بیاین اگه میخواین که به اصطلاح گله ما باید از بیگانه نباشه، بله. بیگانه خانه ما رو ویران میکنه، ایران، پاکستان، روس، غرب، شرق غرب، کل از اینا ویران کردن و ویران میکنن، اما ما کی هستیم؟
ما چین وظیفه داریم در مقابل وجدان خود مردم خود، اگر از لحاظ دینی هم بگیریم، اگر از لحاظ انسانی هم بگیریم، از هر لحاظ بگیریم، اول با خود ما خود بسازیم، خانه خود ما بسازیم. در اینجا که با وقت خود خانه خود ما ساختیم، خود به خود میتونیم که به اصطلاح اون شکلی که شکر خدا را شکر میکنم که اولادم شکر جوان هستن، همشان به پای خود رسیدن و از کودکی که اونا ایام کودکی هم که بودن با ما کار کردیم همین شکل اونا پیش رفتن. والا شکر الحمدلله نواسا ها اینا هم هستن. به اصطلاح آخرای هفته را عموما کوشش کردیم که برای جوانای در کنار کار برای جوانا برای خانواده هم برسم. آخرای هفته با خانواده که به مصروف هستم و دیگه کارهایی که به اصطلاح انجام دادیم، من رخصتی های تابستانی خودم کوشش میکنم وطن برم، برای تیمای وطن برسم، خصوصا به طبقه اوناس و خصوصا در وطن نشان بدم که ما اگر بخواهیم میتونیم که بود. از پنج رکن اسلام یک رکنش که زکات است، باید او را بتیم به مردم افراد وطن خود که چه قسم میتونیم مردم خدمت کنیم. و دیگه اگر ما بخواهیم برای وطن وطندار خود از یک کاری بسیار کوچک شروع کنیم. شما می بینید که 200 طفل وقتی در مکتب بیسروری سنگری حمایت سالانه از ما می گیرن، یا در مقصد مکتب 500 فامیلی مورد حمایت ما قرار گرفتن، و یا ایست که در مکتب بی بی هوا که پارسال به مورد حمایت ما قرار گرفتن، باید شرایط کرونایی قبل از رمضان و روز عید که ما به اصطلاح به خانواده بسیار زیاد کمک کردیم که اونا به اصطلاح حمایت مالی ما را داشته باشن و بتوانند که به اصطلاح در ماه مبارک رمضان شریف اونا چیز برخوردن داشته باشن تا کمش کمشان ویتامین داشته باشه که برای شب روزه بگیرن. ما برای از اونایی کار کردیم. این کلش بود که این عشق و ذوق و شوق خودمون خانواده بود. بله. تشویق خانواده در کلان از شهر است. خانواده برام میگه که به اصطلاح حمایت میکنن، خانم حمایت میکنه، اولاد حمایت میکنه، اگر اونا حمایت نکنن میشه توقعات بیشتر نمیکنن، خودش یک نوع حمایت است. رحم کردن که بسیار هر کاری که میکنی باید برو آزاد باش. بله بله. راحت باش و حمایتگر اساسی خانواده ما هستند. چی برتون عرض کردم که یکی کار ما چی با روانت دینی بگیریمش، چی از لحاظ انسانی بگیریمش. یک انسان واجبه داره که تنها بر خود زندگی نکنه. زندگی کردن تنها بر خود دقیقاً یک مرگ است که وقتی که انسان به دنیا میاد، بینام میاد به دنیا و بینام از دنیا میرم. اگر انسان ببینه وقتی که مکاتب زبان فارسی را ما 20 سال پیش در اتریش ایجاد کردیم، او دخترکا بچکایی که آله به اصطلاح 20 سال پیش کورسای ما را خواندن و فارغ شدن، آله به زبان مادری خود تکلم میکنن و مینویسن، اونا آله جوانایی هستند که به اصطلاح 40 ساله و 30 ساله و 20 ساله و 25 ساله هستند، طفل دارن همشان. و به اطفال خود میگن ما نیجا یاد گرفتیم در مرکز فرنگی افغانستان یاد میگیریم، بنا نام کنون فرنگ افغانستان یا خوفستان میر با اونا در تاریخ گره خورده. دقیقاً واقعا گپایی که شما میزنین چیزایی هست که از دور دید یک چیز دیگه است. مثلا بعض وقتا من مواجه میشم با سوالای از افغان ها، مثلا مخصوصا در کامنت های دنیای مجازی اینا، والا فلان کسی رفته خارج از کشور، شما بر افغان ها چی کردین؟ خودتان از سرتان کشیدین یا مثلا رفتین به زندگی راحت انتخاب کردین؟ یا مثلا شما از درد وطن چه آگاهی دارین؟ الان که امچو یک چیز نیست، مثلا اگر ما امروز در داخل افغانستان نیستیم، بیرون از افغانستان خود کشیدیم، کار میکنیم، زحمت میکشیم، یک مقدار پولی را که بعد اسم میاریم ایره میتونیم، مثلا شما قسمی شما گفتین رخصتی تابستانی بریم با یک کشور سیاحت بکنیم، مصرف بکنیم، ولی میخوایم کار فرهنگی بکنیم، میخوایم برای افغانها کمک مالی بکنیم، یا ما میخوایم مثلا زبان مادری را حمایت بکنیم. اینی چیزایی است که از دور در مورد ما قضاوت نمیشه. فلهازا خوب است که هموطنان ما که آگاه نیستن که کسایی که یا افغانایی که خارج رفتن از چه درد افغانستان آگاه هستن، باید بفهمن که نه، ما از ذره ذره درد مردم افغانستان آگاه هستیم و وجدانن نمیخوایم که وقتی بیرون هستیم سر ما رو بکشیم و اصلا بیخیال شویم، دیگه پشت سر خود نگاه هم نکنیم. شما نمونه از کسایی هستین که بیرون از افغانستان و با تمام معنا در داخل افغانستان احساسشان میکنین، درک میکنین، کمک میکنین و در بیرون برای افغانا کمک میکنین. خوب است که کسایی که مصاحبه شما را یا صحبت شما را میشنوه ببینن که افغان ها در بیرون از افغانستان هم بر افغانستان و افغان ها دلسوزی بیشتر از او کسایی دارن که در داخل از افغانستان هستن. اونجا شاید امکانات برشان درست مساعد نیست که دست کمک دراز کنن، ولی امروز که ما داریم امکاناتشه،
اینجا هم 100% مردمی که در بیرون هستن هم چوکارایی را نمیکنن که شما انجام میتن یا من انجام میتونم یا چند تا افغان دیگه انجام میتن، ولی کسایی که میکنن یا باید از چشما به دور نمونن، باید برشون نمونه مثال باشن، میشه که اینا الگو باشن برای دیگران. فلهازا هدف از این که خواستیم که شما به زبان خود بیان بکنین که من مثلا آگاهی دارم آقای میر چی کارایی رو انجام میتن، من میفهمم میرم، ولی من میخوام از طریق برنامه کسایی که برنامه رو تماشا میکنن ببینن که آقای میر کارایی که میکنن چقدر موثریت داره برای افغانا، برای افغانستان و وجدانن خودشون خود چه نوع حس میکنن. حالا بین از این پرسان کنیم از شما، کدوم وقتی شده که در همین کارهایی که شما انجام دادین که چی مسئله خدمات کمک رسانی برای مستحقین بوده یا کار فرهنگی بوده و یا ای که زمان شما در نظام افغانستان بودین کار کرده باشین که همیشه با عنوان یک افتخار خودتان برش ببالین؟ فریبا جان، قبل از اینکه این سوالت را جواب بدم، من به مقدمه شما، ما کسی هستم که برای گپ کسی اهمیت قائل نیستم. و می حرفای بی معنی و بی موردشان و بخاطر از این اهمیت قائل نیستم که در مجموع کشور ما، مردم کشور ما یک تعداد زیادشان حرف مفت زیاد میزنن، عمل هیچ نمی کنن، عمل ندارن. و وقتی که یک گام بانی، یک گام بانی، ما همیشه مرده پرست هستیم، نه؟ متاسفانه. در زمانی که هر کس قدرت باشه یک کار انجام بده، او را باز توهین میکنیم، تحقیر میکنیم، با حرفای زشت و رکیک خود را دل سرد بسازیم تا از هم کار خود دست بگیره. وقتی که از کار خود دست گرفت، وی ما هیچ کس نداریم، پریشان هستیم، یک کس نیست خدمت کنه و یک گپ هم. دلی. اگه باز مردی باز میگه خانه از فلان کس آباد چقدر کار زیاد کرد، چه خدمات زیاد را انجام داد. ما تو هیچ اهمیت نمیتونم به خاطر از اینکه در هر گامی که برای مردم افغانستان این یک تعداد مفتورا و یک تعداد آدم های تنبل و یک تعداد آدم هایی که به اصطلاح درک ندارن منفی بافی میکنن ماجرا، چه خور چه قبور دیره چی کرد تو شد چنان شد و و و و این پشتون است، تاجک است، ازبک است، هزاره است، بقا دنبال سوالای سیخکی و جوابای میکنه. اون حتی میسان جه که نمره پای چند است دیگه منفی بافی را میکنن. ما برای میگم که برادر من نمی کارم میکنم، تو اگر خوش داری قبولش کن، نداری قبولش نکن، برو خودت کار بهتر انجام بده، برو کار بهتر تر از من انجام بده. ما خواهی که تو را نگرفتیم، جیب تو خواهی نگرفتیم چیز را. و اگر چیزی باشه قرار باشه که بایسالا تو رو چور و چپاول باشه که داخل افغانستان اقتدارات کده، در اروپا بگم نیست برادر، در اروپا هر کس حساب و کتاب داره و اینجا کار ساده نیست، حساب دیگه نیست. سوال شما ای که ببالم، من افتخار میکنم که مجله بانوی ما امروز 20 ساله شده و 20 سال پیش به بسیار مشقت ها ما این مجله را بنیانگذاری کردم و به بسیار تنگ نظری های زیاد، زن ستیزی ها، بدنامی ها، به کارهایی که به اصلا میخواستن مرد درصد کنن که درصد نشدم و پیش رو نگشتم، امروز این مجله 20 سالش دیر شد، جوان شد، در پای خود استاد شد. یک وقتی که در مکاتب داخل افغانستان میرم تفلکاب با پیشانی باز و گشاده میان و کاکا جانم و استاد جانم و ماما جان و پدر جان و گپا میگن، اطفال منتظر میشنن که از پیش ما یک مقدار کمک هایی که برشان میگونم توضیح کنم. این در اون زمانی که از اونها خوش میباشم کلانترین افتخار است برای من و میگم این بهترین ثمره است برای من. بله. برای من که در تاریخی که به اصطلاح انسان زندگی میکنه بهترین یک نام ماندگار است. کارهای زیادی را که انجام دادیم ایتو نبوده که جبری بوده باشه، وظیفتاً از کسر دستور گرفته باشه که کارم انجام بدم، یا حزب یا قوم یا سازمان یا حکومت، ولی هر کار کردیم رضا کار کردیم که کارم نتیجه دادم خوشحال بودیم. بله. اگر دیروز نداد امروز نتیجه دادم دیگه خوشحال بودیم. بسیار خوشبخت هستم که اگرچه در داخل افغانستان مسائل قومی و شناخت و گپا بسیار مد نظر بود و ای سال که در اردوی افغانستان خدمت کردم با جز یک مدال که با کل با بوجی تقسیم شد از 10 سالگی انقلاب ثور بود که با کل با بوجی توزیع میکردن و یک بوجی از برنامه مکدونالد رسیده بود، متحد المال بود و برنامه دادن در داخل مملکت. این تو یک کاری بود، ولی در اتریش لقب قهرمان صلح برم دادن و این برم افتخار است که هیچ کس خیش قوم نبود. مدال طلای که گلدن رات از من میگن برم دادن که شهرداری بیان داده، این کدام خیش قومی با من نداشتن. بله، بدون واسطه و وسیله نبود، اینی گپ بود. و این که به اصطلاح امروز ما تونستیم اتریشی که از هر لحاظ فقر داشت، وجود داشت لحاظ فرنگی، سرمایه و و و تعداد کم بودن افغانا، ولی نمی اتریش از دیروز تا امروز
تمام کارهایی که بنیاد گذاشتیم نخستین گاما بوده. بله. از جشن مولانا گرفته، از شبای شعر گرفته، از برنامه‌های اجتماعی گرفته، از برنامه‌های کورسای رهنمایی گرفته، از براتون یا فور براتون و آمادگی های برای انترویو های ماژنین گرفته تا اما هر چیزی که شما حساب میکنین قانون فرهنگ افغانستان که بنیانگذار رئیسش ما هستم و بنیانگذارش هم بودیم اونمو را با همکاری تیم خود و تیم اعضای تیم ما دیروز و امروز کلش میگم و مجله بانوی ما که در پولیش مجله قانون فرهنگ افغانستان هست اینی که ثمر داده و در کل اروپا، امریکا و آسیا در اتریش در بیرون که شما نامش شنیدین به سال نمونه مثال ساخته و این کار ثمره کارهای ما بوده این برام افتخار بزرگ است بسیار راضی هستم از این شما موفق هستین و همچنان سرمایه معنوی است دقیقاً و یک الگوی خوبی هم هستین برای سایر نهادها فرهنگی ها و اینا که مثال های عمده شما مثلا من میتونم یک مثال برتون بتم که من یک مجله ساختم به نام پیوستون الگوی ما بانو بوده و این رو صادقانه اقرار کردیم و اقرار میکنم چون وقتی در داخل افغانستان بودم یک کارمند خانواده مطبوعات بودم ولی وقتی بیرون از افغانستان آمدم و خواستم که کار فرهنگی بکنم دنبال ای بودم که کجا کی چه کار فرهنگی میکنه اولین چیزی که ما بهش سر خوردم مجله بانو بود و این بانو یک الگو هست و یک میگن مور تایید برای فرهنگیان بیرون از افغانستان هست. یعنی شما بگید که افتخار بزرگ می است یا نیست؟ دقیقاً من بر شما افتخار تبریک میگم و همچنان یک چیز دیگه که من میخواستم از شما پرسون بکنم سر اینقدر کار کردایی را که انجام دادین امکان داره بعض کارهایی را در برنامه های زندگیتان داشته بوده باشین که تا هنوز نتونستین به ثمر برسانینش و یا یکی که به این باور رسیدین که امکان نداره که دیگه او را شما به ثمر برسانین همچون یک چیز هم وجود داشته تا فعلا؟ والا به خاطر از اینکه من تمام وقت کوشش کردم که اگه بتونم که این مردم خود زیر یک سقف جمع کنم که اینا متحدانه کار کنن متحدانه گام بگذارن متحدانه یکی دیگه خود احترام بگذارن و کارهایی رو انجام بدن بر نفع مردم افغانستان باشه چی در داخل چی در بیرون چی در اروپا به این آرزوی خطال نرسیدیم کارهای خود کوچک شده متحدانه ولی که به اصلا یک انسجام بزرگه که دیگه ما فکر نکنیم که مکیستان بگویم در مجموع افغانستان طبیع افغانستان از افغانستان هستم این باید برای ما کفایت کنه و ما به قسم چی بگی چه قسم فریبای چرخی این نیم کنه داره ما این یک بار دارم احمد محمود این نیم کنه داره ما چه قسم مشارکن یک کار انجام بدیم به یه آرزو بودم که تا نشدم بسیار تلاش کردم به نتیجه هم رسیدیم و بسیار کسا رو مشوره دادیم در بسیار دوستای ما در سطح اروپا اگه مصیبی رو ببینن نا تایید هم میکنن که وقتی که از ما مشوره گرفتن که من این کار رو انجام میتیم گفتم نه اول خودت پیش گام شو خودت پیش قدم شو خودت به اصطلاح تمام جنجال رو به گردن خود بگی اگر دیدی کارت موفق بود باز دیگر پسرت مهن کبی کار کسایی که انجام داده موفق بودن کسایی که انجام دادن دوچار بدبختی ها شدن و این شده گنبست بر ترتیبش که اینا گفتن که تو فکر کیستی ما کیستم و یه گپا تو چرا باشی و ما چرا نباشم و در همه مسائل باز دعوایشان صورت گرفته اون کار ثمر نرسیده ولی ما کوشش کردیم که هر چیزی که علیه بانو تهمت های بستن او را ما به تفاوت گرفتم گفتم پیش میرم و هر تهمت هایی که سر خودم زدن به انواع مختلف زدن اونویی که تهمت بست اونویی که به اصطلاح کارهای ما رو به ارزش گرفت ولی روزی که دوچار مشکل شد پس دوباره با ما زنگ زد که آقای میر این یک مشکل رو چطور کنم ولی من اینی غرور رو نداشتم که برای تو بگم نه برادر نمیتونم بازم گفتم من خدمت هستم دقیقا بگو ما وقتی که دفتر رهنمای کورسای ازدحام شدن در داخل اتریش ایجاد کردیم در یک سال 2010 تنها 7000 مهاجر ما به اصطلاح در مسئله انتگریشن کمک کردیم کار ساده نبود با وزارت داخلی کشور اتریش ما 1000 نفر قرارداد داشتیم ولیکن 7000 به اصطلاح امکانات داشتیم چون یک امکانات دست داشتیم از طرف حکومت اتریش اما دیگه کاری که ما انجام میتیم این کاری است که به اصطلاح با خون دل خود انجام میتیم پشت یک اسپانسر کوچک میگردیم که حداقل یک کسی باشه که یک لحظه برای ما رایگان بتره که این برنامه را پیش ببریم
این است که به اصطلاح نه رخصتی داشتیم نه تفریح داشتیم، من پول رخصتی هم نمی‌رفته از می خانواده من تربیت شده که اولادم همش کوشش میکنه از ماش خودی های خود به اصطلاح یک اندازه پول را کمک به غربا کنن دیگه کنن، به نموز که ما از رفقای خود دوستای خود تقاضا کردیم که تو چی کمک کردی تو چی کمک کردی میتونی اعضای تیم چی کمک کردن میتونن، بازی رفتیم با غور کلان به اصطلاح کلنگه کلان رفتیم داخل کابل رفتیم و نشان دادیم که انسان با یک قدم خود در بحر، ما در بحر آمدیم یک قطره هستیم، ما دقیقاً ما یک قطره هستیم، ما حرفای کلان کلان نمیزنیم، ولیکن اینمی قطره را هر کس گام بونه قطره قطره دریا میشه، ولی اگر این کار را احساس داشته باشم متاسفانه به انسجام کلی که کلگه بویا که زریع چتر باشه بویا که بیار ما احترام به تو داریم، به کارت احترام داریم، تو دین بخش رسانه ای کارت است، تو دین به اصطلاح باش مده ای کناره که به اصطلاح این سوچم به کاره دیگه وظیفه ما است، مو یک کسی دیگه بگه مده بخش دیگه کار میکنم بیر که ما چهار نفر یک جای کار کنیم، یعنی آرزو دل مانده تول نشده. چی تصور میکنه میشه؟ اگر میشد افغانستان آرام میشد. متاسفانه که نمیشد. اگر ما خوب میبودیم کشور ببینین، ما این چند روز پیش عنوان کردیم که 101مین سالگرد استقلال خود ما تحلیل کردیم، ولی که ما شخصا تحلیل نکردیم که بگیم مال ما آزاد است تحلیل میکنیم، نه ما تحلیل کردم که گفتم که ما از شامان الله خان با اون آرزویی که دیروز داشت یک قطریش برآورده کردیم، اونو که کار کرد و ما های خیانت کردیم از او به بعدش خیانت کرده رفتیم. امروز که امو انگلیسی که ما را نیم داخل کشور ما هسته، امروز پاکستانی که تولد نشده بوده وقت امروز آمده ما را تحت مستعمره خود گرفته و به اصطلاح هر امری که پاکستان میکنه و هر کاری که میکنه دست باز در افغانستان داره و اسرائیل دوم در منطقه هسته و جهان هم چشم پوت میکنه از جنایت پاکستان، ما چیز کردن نمیتونیم. ما چی گفته بگیم استقلال داریم؟ کدام استقلال؟ بهترین استقلال زمانی میشه که ما به تو احترام داشته باشیم، تو به او داشته باشی و ما منیس یک ملت واحد صدا کنیم، ملت سازی شه در کشور ما و بگیم که ما ملت واحد هستیم، تو نگویی که ما کم هستم و من نگویم ما زیاد هستم. دقیقاً این وقت است اگر خود تو خواستی که در داخل افغانستان بویی که ما از همه کده کوچکتر هستم و من بگم از همه کده کوچکتر هستم، قردیم به یک چیز میرسیم که متاسفانه این فرهنگ در بین افغانا اگه بگویم کم است بازم جفاست، نیستش کلمه خوب است. اگر بیه بود چرا بیال نشدیم؟ ببینین سیاسیون ما عرض کردم براتون، در سیاست پیشتر عرض کردم سیاسیون چپی دیروز ما چی میگفتن، رازگاری های ما چی میگفتن، شما صاحب میبینین که چی میگه. ما میگفت که ویدیو شدن میگه دستون در آستینتون در بغل دست کافر خورد آستینتون ببرین، و امروز در پلی امریکایی ها در پلی شرقی غربی هستن اینا لباس میپوشن، و با اونها از پول زنا حمایت میکنن، برای اونها فتوا میتن که چیز میکنن. چپ ما و راست ما اگر واقعا صادقانه عمل میکرد در امروز نمیرسیدیم. دقیقاً. و امروز چرا باز کدام رهبر با کدام دلیل بچه با کدام رهبر کشته شد؟ با کدام لاکت بچه کدام رهبر کشته شد؟ غیر بچه غریب کشته شد. اما از هیچ کس کشته نشد. امل کلش نشد. فخر میکنن افغانستان هنوزم در بدبختی ها مدازن، در بدبختی های قومی مدازن. امی روشن فکرای ما چقدر جفا میکنن. میبینه که چقدر جفا میکنن. برزینا همیشه صدا کرده ما برد روشن فکر چیه؟ دیگه خودش که ما چهار قلم کردم نمیلزم با کلمات بازی کنم، بسیار رفعی بسیار جالب خوب خوب گفته برم، وقتی عمل کردم اگر جنایت باشه خیانت باشه از ما مردم چی نتیجه میگیرن؟ هیچ چیز نه، هیچ چیز نمیگیرن. ما ببخش اینمی که من داخل افغانستان میگم خدمت کنیم، کارهای فرنگی انجام بدیم، خدمت گذاری به یتیمای کشور کنیم، بیتین رایش نمیزه که آدم با وصل با مردم هستن. بله بله دقیقا. صحبت های بسیار جالب و زیبایی داشتین. من میخواستم یک چیز دیگر از شما پرسان کنم، آیا در زندگیتان تمام وقت شما مصروف کارهای بودین که کارهای فرهنگی کردین، کارهای اجتماعی کردین و با مردم بودین و بالاخره در تربیت فامیل و اولادا و اینا کنار به ثمر رساندین که امروزه گفتین بازوی شما هستن در زندگی کاریتان و در زندگی شخصیتان، از احساساتتان بین پرسان میکنیم، آیا در زندگی همچون یک چیز شده که چنان یک چیز شما را رنج داده باشه که گاه گاهی در تنهایی با خود برش اشک ریخته باشین؟ امی که برای بسیار کسا خود گرچه توقع خدمت نبوده، چه تشکری نبوده، ولیکن برای بسیاری وقتا بسیار را رشد دادیم و در سر خود خوردیم، ناراحتتان کرده شدیم؟ ناراحت به این معنی نشدیم که چرا این کار کرد، ناراحت شدیم که چرا این کار کردم برش، ناراحت به این شدم که چرا درک نکرد، چرا درک ما از بین رفته. دقیقاً. چرا ما اگر وقتی یک کار را انجام دادن میتونیم، چرا علی یک دیگه خود باید قرار بگیریم؟ ببین اگر رقابت هست رقابت های سالم داشته باشیم، ولیکن او دردی بوده که یکی بوده
و دوم دیگه ای که همیشه میبینم که در آمدن صلح در افغانستان در یک داشتن یک نظام خوب و داشتن یک افغانستان باثبات میشه ناکام هستیم خود به خود درد است برای ما خود از رنگ میتیم ما شما میبینید که کارهای ما اگر در کنار یک حادثه شده ما یه تظاهرات کردیم به دفاع از مردم کنار اگر در بدخشان سیل آمده یه پول جمع کردیم روان کردیم اگر در کابل یک حادثه شده ما اینجا رفتیم خود ما رفتیم بالفعل سهم گرفتیم به خاطر که درد ما درد ملت است، درد مملکت است. درد مشترک است. قوم نیست، یک نفر نیست، دو نفر نیست. مگر اگر آرام باشم، تو آرام باشی، پس من آرام هستم. با تو من آرام میشم خود به خود. بله. یک احساس نیست، احساس نیست. خصوصا اونایی که در راس بسیار بالای افغانستان و در تاسا دینی افغانستان قرار دارن، اونو بسیار آدم رنگ میتن اونا. که همیشه در فکرش در فکر خیانت خود هستن و حرفای بسیار زیبا میزنن. در هر کدومشون که ببینید، اگر مسئله دینی است یا مسئله سیاست روز است، طرف هایی میزنن و دعمل کرد چونه که یک جنایت از یک دکه در یک کلمه اگه بگوین که خاصتا از چی بدتان میه و رنجتان میده شدید؟ از ناسپاسی ناسپاسی به خاطر ازی که رنج میده که من میگم من خود خوبی رو بر تو دراز میکنم و بر تو احترام میکنم و بعض وقتا ببینید در فیسبوک نوشتم میکنم که به اصطلاح اگر تمرا چرا نه نیکی چون ازت بگذرد نادان خیال بد کند یک وقت رو بسیار رشد میتونم بسیار کوشش میکنم برایش احترام کنم زیاد بالفعل بینم که فکر میکنه که یک کدام توقعی داره از من خواسته داره خواسته داره باز اونو جه متاثر میشه میگم خدای من خبر از یک نیت خوب داشتم میره من خواهی خواستم مثلا بالا ماش احترام کنم یا احترامش کردم به موقف تحصیلاتش احترام کردم سن سالش احترام کردم ولی کی احترام خدا که نفهمید یک کار حرکتی بسیار منفی کرد و تفسیری منفی میشنم ازش باز متاثر میشم و اگر در یک کلمه بگوین که از چی به نهایت حداقل یک کلمه بگوین که از چی خوشتون میاد خوشحال میشین چی دزنی رقابت سالم سالم رقابت سالم رقابت سالم خود خوش بشم هر کس بتونه یک کار را انجام بده بسیار خوب چلو که موفق هستین و یک سوال با عنوان آخرین سوال در صحبت اگر شما زندگی کاری و شخصیتان ارزیابی کنین و خودتان داور شوین و بر خودتان نمره بدین از ده چند نمره بدین شخصی یک میتونم از ده در شخصی یک نمره خواهد دادم یا دو نمره یا سه نمره خواهد زیادی سه نمره در کارهایی که در اجتماعی انجام دادیم قضاوت چه به مردم میمونم قضاوت چه به مردم بسیار خوب چرا اگر خودم قضاوت کنم هر کس میگم من خودم خوب هستم حالا اگر من گفته بودم یک کلمه جواب بدین خب پیش من باز سوال پیدا شد چرا باید یک و دو و سه نمره خودم میتین به خاطر از اینکه طوری که لازم بود در شخصی بر خود نتونستم برسم ولی که بر مردم رسیدم زیاد بر مردم رسیدم بسیار تشکر از صحبتهای خوب و خودمانی که با برنامه یک قدم داشتین واقعا مصاحبه جالب بود من مطمئن هستم که زمانی که بیننده های مصاحبه را میبینن و با تمام معنا و صفا و صفای نیت شما را از این صحبت ها درک میکنن آرزوی موفقیت بیشتر براتون میکنم تشکر چیزی که در نخست باید میگفتم باید در آخر بگویم یک قدم روزی که شما شروع کردین به کار من در فیسبوک خودم نشته کردم که باید حمایت کنیم و اینو براتون تبریک میگم کار بسیار مثبت است همچنان پیوستونه براتون تبریک میگم سلامت باشید و امیدوار هستم که هر کسی که کاری را میتونه انجام بده پیش ازی که فکر کنه دیگر چی میگن بله. خودش انجام بده کار خود پیش ازی که یک رقابت منفی را پیش کنه که بویا که والا من فلان کس که چنان یا فلان کس به زمین بزنم این کارا میکنم نه بگه ما چه قسم میتونم که از طریق خود خدمت کنم که خود به خود مردم مرا تایید کنم دقیقا من میگم هر کار را که وقت انجام میتونیم خوب است که ابتکاراتی داشته باشیم که از خودت است و اگر من مثلا میخوایم یک کار را انجام بتم ببینم کی چی کرده و او را من انجام بتم نه ای که زیبا نمیایه قضاوت هایی که مردم در پشت سر میکنن و میگن که خوب اگر تو ابتکار نداشتی نیاز به می فرصت از دست دادن چی بود ما عین مقصد داریم عین افکار داریم با کار بندازیمش ابتکارات جدید داشته باشیم نوآوری‌های داشته باشیم در کار در زندگی که بتونیم مثل که بیشتر من گفتم در اول گفتم که بانو الگو بود الگو باشیم زنده باشیم موفقیت بیشتر به شما آرزو میکنم امیدوار هستم که تا 120 سالگی بانو شما در کنارش باشین و همچنان همکاران عزیزتان والا تو خود چی میدونه بده که ما زنده باشیم 120 سالگی اما یک چند سال دیگه مگه باشیم بانو تا وقت مال من خواهد ماند
اگر سبا یک کس دیگر رئیس کانون فرهنگ افغانستان دوتی شد ممکن او زایب امتیاز شود، ولی ما آرزوی میست که کانون فرهنگ افغانستان و بانور اگر ببینم که کسی مطمئن شدم که کسی میتونه که بایست ما نمیگم که ما یکانه کسی هستم میتونه، ولی مطمئن باشم که یک نفر هست در خلق پنج سال دیگر پیش برده میتونش، من جای خودم برشان میتونم و میگم که بیان شما به جای ما بیان که ما هم خسته شدیم. دقیقاً یک چیز، یک کار را که مثل فرزند خود پرورش دادی، بزرگش کردی و احتیاط برش داری و متوجهش هستی که اگر مثلا امیر ما واگذار میکنم یک کس باشه که به امی ترتیبی که ما ازش حمایت کرده و تمام مقدار رساندیمش برش برسه و اگر بفهمی که ما می فرزند را که با خون دل بزرگش کردیم و او را بعد از یکس میتونم که با اندکترین تب با اندکترین از بین میبرش دیگه باز فکر ببینین میکنم. من در زندگی شخصی خود پنج طفل دارم، دو دختر و سه پسر دارم. در زندگی اجتماعی خود دو طفل دارم، دو فرزند دارم. یکیش پسر است کانون فرهنگ افغانستان است، دیگه دختر است که بانوس. او را 25 ساله ساختم، میرم 20 ساله ساختم. امیدوار هستم که یا خودشون دیگه زندگی خوبتر شد. بسیار تشکر از شما، لطف کردین. با تمام آرزوی موفقیت بر شما. بیننده های عزیز برنامه یک قدم، ای بود داشته های ای برنامه در شهر ویانا که همی لحظه ما در یک فضای بیرون شیشتیم و حدوداً بالای 35 درجه است و هوا گرم است و صحبت ها هم بسیار گرم بود با آقای میر که من امیدوار هستم صحبت هایشان براتون جالب تمام شده باشه که مطمئناً هم چیز میشه دیگه. با دل گرم از هوای گرم شما را به الله پاک و بی‌نیاز می سپارم. خداوند یار و مددگارتان.